خادمة الحسین سرکار خانم سید معصومه شیرازی از کشور پاکستان، شاعر و ذاکر اهل بیت علیهم السلام، استقبال می‌فرمایید با ذکر شریف یا زینب. حسین حسین حبیبی حسین آیین تجلیل از پیرغلامان و خادمان حسینی در بخش بین الملل در 22مین اجلاس. حاج آقای حسینی نیشابوری ادای احترام. خیلی کوتاه 1-2 دقیقه بر من بفرمایید چه گذشت در بخش بین الملل در 22مین اجلاس؟ کردن در تبلیغ و ترویج معارف سید الشهدا علیه السلام به نحو عمومی و به نحو نخبگانی از کشورهای هندوستان، پاکستان، افغانستان، گرجستان، ترکیه، عراق و لبنان، همه اونها رو در این محفل با شکوه خالی می‌داریم. خیلی ممنون، سپاسگزارم از برادر ارجمندم جناب اسلام المسلمین حاج آقای حسینی نیشابوری که مسئولیت بخش بین الملل رو در 22مین اجلاس عهده‌دار بودند. برسیم به بخش تجلیل از بزرگترهای خودم و اساتید. حالا تا الان هم جای خدا شاهده نگفتم که آمدی کرمش فرق یه بار دیگه این همه ظاهر هم نوایی کنن. اینجا گدا